چطورید بچه‌ها؟ به چنل خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم پر استریم ترین رپرهای هر سن رو ببینیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. لتس گو. نمیخوام کمکم، فکر میکنی طولکم، نگاه داری جوش میاری ولی من خونکم نیست تعریفی واسم، جمع حواسم، چشام پر خونه از ترس شده، لبات سرد، رسم طوفانی اومد ریخ کرک. کم سن ترین رپر با بیشترین استریم پسر دریک آدونیس گراهام که 96 میلیون استریم گرفته با همون ترکایی که با کمک باباش بکنم نوشته. ولی خب پسر دریک دیگه، خب وقتی پسر دریک باشی دیگه بگوزی هم هیت میشه. نظر من منصفانه نیست. توی 7 سالگی تونسته 96 میلیون استریم بگیره. خیلیه. لیل لاک 14 میلیون استریم. این 8 سالشه. به ترتیب میره بالاتر دیگه. کینگ مور 9 ساله 3 میلیون استریم. خیلیاشون رو نمیشناسم. بعد از این ویدیو بریم ببینیم حتما. ترکاشون رو گوش بدیم. از رپرهای کم سن و سال ایران هم حمایت کنید بچه‌ها. چون واقعا توی رپ کسی نیست که حمایت کنه. بچه‌ها تمام استعداد خودشون میان بالا. کسی نیست واقعا هیچ کمکی بهشون کنه. مهمترین مسئله کمک مالی و کمک دیده شدن توی پلتفرماست که شما میتونید با دیدن ویدیوهاشون نه فقط توی اینستاگرام، توی یوتیوب و پلتفرمایی که پول میده تمام رپرهای تازه کار رو حمایت کنید. اصلا کل رپرها فرق نمیکنه. امیدوارم مارکتمون از سمت دانلود بیاد بیرون و بره به سمت استریم. لیل آرتی 101 میلیون استریم. فکر کنم این همون بچه است که هی گنگ میکرد و نمیدونم میگفت میکشیم تو، اصلا اینا دستش بود. 10 ساله 101 میلیون استریم. قیافش هم شبیه یکی از رپراست، نمیدونم کدوم رپره. اگه شما میدونستید واسم تو کامنت ها بنویسید. نورث وست دختر کانیه وست و کیم کارداشیان 79.9 میلیون استریم. 11 سالشه. او ایزی فکر کنم پسر ایزی باشه، حالا شاید من اشتباه میکنم نمیدونم. 2 میلیون استریم. لیل ایج 361 هزار استریم. 14 سالشه اینم. لیل ناوی که اسم اصلیش نیل کارتره. اگه گفتید پسر کیه؟ پسر لیل وینه. 15 سالشه و 38 هزار تا استریم. واقعا کمه. اگر کارش خوبه باید بره بالاتر. کلپرز 587 میلیون استریم. 16 سالشه. دختره یا پسر این؟ آه نو من. شوگر هیل دیدات 17 ساله 376 میلیون استریم. خیلیه. دیدی اوساما 18 ساله 738 میلیون استریم. لیل میبو 1.25 بیلیون 19 ساله. اوه حتما سبک خوندنش هم از این وحشی هست. مت او ایکس 20 ساله 571 میلیون استریم. دکید لروی 21 ساله 20 بیلیون استریم. پشمان. انلی چاپا 22 ساله 12 بیلیون استریم. بهش میخوره بیشتر باشه. انلی هم همش تو حاشیه است و غرق دختر شده. بیشتر محتوای فام میسازه تا ترک. یه دونه ترک داشت با بلو فیس خونده بود شاد آف فلو، همچین چیزی بود ریمیکس. I am a menace. لیل تی جی 17 بیلیون استریم. 23 سالشه. اینم کاراش خفنه. لیل پامپ 10 بیلیون استریم. 24 ساله. NBA یانگ بوی 35 بیلیون استریم. 25 ساله. فکر کنم 9-10 تا بیبی ماما داره، 11-12 تا هم بچه داره. 1-2 سال هم من کوچیک‌تره. خاره این زندگی رو. رادی ریچ 26 ساله 22.5 بیلیون. رادی هم همون ایپسی آورد، خدا بیامرزه. کودک بلک 29 بیلیون استریم. 27 سالشه. اینم ترکاش خفنه، حالا با استایل لش و لینی که داره. 6ix9ine پرهاشیه و رت و آدم فروش 16 بیلیون. اینم 28 سالشه. 1996. پست مالون 70 بیلیون استریم. 29 سال سن. لیل بیبی ویم بیچم بیبی 52 بیلیون استریم. 30 سالشه. بد بانی رقم رو نگاه کنیم 185 بیلیون استریم. 31 ساله. 21 ساویج 50 بیلیون استریم. 32. تراویس اسکات 76 بیلیون استریم با 33 سال سن. تراویس اسکات یه 6-7 ساله داره میگه. تایلر د کریئتور 34 سال سن 24 بیلیون استریم.
بسکش اسمش انقدر سخته هر دفعه زبون آدم میگیره. تایگا 37 بیلیون استریم. تایگا هم ترک های خفنی داره با 35 سال سن. عضو گروه یانگ مانی لیل وین. استعداد کشف شده لیل وینه. ایسپ راکی، شادت راکی 36 ساله 34 بیلیون استریم. ایسپ راکی هم ترک های خیلی خفنی داره. کندریک لامار 37 سال سن 74 بیلیون استریم. بکنم 4-5 بیلیونش همین پارسال خورد به خاطر دیس به دریک. حلال زاده است همون دریک، اسمشو گفتیم اومد. دریک 38 ساله اسطوره پاپ و اسپاتیفای 163 بیلیون استریم. کوین گیتس 18 بیلیون استریم. 39 ساله. نمیدونم اصلا جور در نمیاد. یه جالم کرده بود مسلمونه، بعد گفته بود دوستم بشاشم رو صورت زنا اینا. بسشه. جی کول 40 ساله 39 بیلیون استریم. اما جی کول میرسه. اما فیوج 41 ساله 68 بیلیون استریم. واقعا کمشه. همه ترکاش باید میلیاردی بشه. کلا وایب خوبی داره دیگه. حالا چیزای مفیدی خیلی وقتا نمیگه. خاله نیکی 83 بیلیون استریم. ببین اینجا نشون میده قدرت پوسی پاور، پی پاور. خاله نیکی 42 سالش شد. اون موقع اوایل که اومده بود گوش میدادیم خاله جوون بود. الان میلفی شده خاله برای خودش. یوگاری 43 ساله 9 بیلیون استریم. پیتبول پیتبول هم با اون رقصای سکسیش که داره همیشه کسکیون میاره تو ویدیوهاش. 44 ساله 51 بیلیون استریم. هیت ترک های خفنی داره پیتبول هم، مثل ترک رین اوور می و دنس اگین با جنیفر لوپز که کلا خیلی هیت ترک دارن. گوچی مین 45 سال سن 35 بیلیون استریم. اسکوچی EVE 46 ساله 4.5 بیلیون استریم. EVE هم خفن رپ میکنه. کانیه وست 47 ساله 86 بیلیون استریم. پشمام. پلایز 3 بیلیون استریم با 48 سال سن. همون 50 49 ساله 37 بیلیون استریم. همون 50 هم ترک های خفنی داره. نلی 50 ساله 15 بیلیون استریم. نلی کی 50 ساله شد پشمام. ناز 51 ساله 8.71 بیلیون استریم. M&M 52 سال سن 94.6 بیلیون استریم. اصلا خدا وکیلی به صورت و قیافش میخوره 52 سالش باشه. از من جوانتره. اسنوپ داگ 53 سال سن 45.6 بیلیون استریم. لیل جان 54 سال سن 12 بیلیون استریم. جیزی 55 سال سن 35 بیلیون استریم. بردمن 3.5 بیلیون استریم 56 سال سن. وانیلا آیس نمیشناسم 21 بیلیون استریم 57 ساله. تو شورت 58 ساله 3.1 بیلیون استریم. KRS-One 59 ساله 853 میلیون. خواننده آهنگ معروف سانا پولیس یه همچین چیزی بود. دکتر دره 60 سالش شد پشمام 22.9 بیلیون. سر میکس لات 751 میلیون. MC همر 62 ساله 2.58 بیلیون. ملی مل 590 میلیون. و 3 نفر اول لیستمون موسنترینا گرند مستر کاز 64 ساله 871 میلیون استریم. کرتیس بلو 65 ساله 74.5 میلیون استریم. و فلیو 66 ساله 6.79 میلیون استریم. عضو گروه پابلیک انمی، یکی از اولین بنیانگذارای گروه‌های هیپ هاپ که اون موقع اعتراضی هم میخوندن. از اولین رپرایی بودن که به صورت عمومی اعتراض میکردن و آهنگ اعتراضی میخوندن. خب اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. رپر مورد علاقتون رو واسم تو کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی، بدرود.